سلام به همگی. دوباره اسم من بلوروخه و خوش اومدین دوباره به چنل من. من بقیه بحث هام توی این سری از جدا شدن از دنیای دیجیتال و تکنولوژی رو دوباره میخوام ادامهشو بدم. توی قسمت‌های قبلی یعنی گفتم که چجوری اصلا یه اینتروداکشن، یک مقدمه دادم به دنیای دیجیتال، نسل جدیدی که داریم، چه مشکلاتی وجود داره. قسمت دوم تجربه شخصی خودم رو گفتم برای آزادی از این دنیا، از این اعتیادی که در واقع در همه ما ایجاد شده برای استفاده زیاد و چجوری این الگوریتم ها با کمپانی های بزرگ سوشال میدیا و دنیای مجازی، شبکه‌های مجازی داره کنترل میشه و تجربه خودم که چقدر سخت بود برای من دیلیت کردن و بریدن از این دنیا و چجوری یک زندگی جدید برام ایجاد شد، حس تولد بهم ایجاد شد. حالا بقیه داستان برای من اتفاقای تجربه های منه که چه فوایدی دیدم از دور بودن از دنیای مجازی، چه اتفاقایی افتاد، چه تغییراتی کردم و چه جوری دوباره بازگشت پیدا کردم به شبکه مجازی. خب من جنوری 1 فکر کنم 2020 بود، اوله پندمیک کرونا بود و دیگه این سوشال میدیا و شبکه اجتماعی گذاشتم کنار که اولش خیلی سخت بود. مثل اینکه مثلا یه اعتیاد داشته باشی، خب اولش نمیدونی چی کار کنی، همیشه اون اعتیاده مثلا سرگرمت میکرده، وقتتو میگذروندی باش و حالا به یک حالتی رسیده بودم که اصلا نمیدونستم با زمانم چی کار کنم، چی کار نکنم، تفریحاتم چیه، خودشناسی درست نداشتم از خودم، علایقم رو نمیدونستم. خیلی ترسناک بود این حالتی که یه دفعه احساس کنی اون پشت و اون تکیه گاهی که همیشه فکر میکردی تکیه گاهت یه دفعه از پشتت بیفته و دیگه وجود نداشته باشه و حالا توی آدم جدیدی بخوای بشی، خودتو بشناسی، وقت برای خودت داشته باشی. خیلی دنیای ترسناکی بود اولش و من هیچی نمیدونستم چی کار کنم. هی در و دیوار رو نگاه میکردم، هی بعضی موقع موبایلم رو برمی داشتم میخواستم برم مثلا فیسبوک رو چک کنم، بعد یه دفعه فلش بک میزد، یادم میومد که نیست دیگه این اپ، یادم میرفت. و بعضی موقع مثلا میرفتم تو یوتیوب، خیلی سعی میکردم این حالت اعتیاده رو با اسکرول کردن های مدل های دیگه حالش رو بهتر کنم. مثلا لینکدین داشتم من که یک نوع محله برای اونه که میخوان نتورک بیزنسی یا کاری بکنن و اینجا این مثلا پست میذارن. مثلا بعضی موقع لینکدین میرفتم چک میکردم که اقلا حالت اسکرولی برگرده و یا یوتیوب مثلا دوباره صفحش برم این محل نوتیفیکیشنشو بالا پایین ببرم و حالا یه حالی شده بود که البته از وقتی که دیلیت کردم دیگه نوتیفیکیشنی من نمیگرفتم. هر اپی هم داشتم که نوتیفیکیشن میگرفتم سایلنت کرده بودم، مثلا واتساپ و تلگرام و اینا رو سایلنت کرده بودم که نوتیفیکیشن نده و خودم وقتی میرم چک میکنم یه زمان خاصی برم ببینم چه خبره. خلاصه خیلی سخت بود و خیلی عجیب بود برای من، دنیای جدیدی بود، دنیای 10 سال از وقتی اومده بودم آمریکا، حدود 10 سال اون موقع تجربه جدیدی بود برام که یک جزئی از هویتم دیگه رفته بود و عوض شده بود و حالا من دوباره اون آدم قبلی که تو ایران بودم شده بودم که علایق داشتم، هابی، تفریح داشتم و یادم رفته بود من این کارا رو اصلا میکردم، چیکار میکردم. آیا اون موقعی که موبایل نبود و شبکه اجتماعی نبود و کم کم هی یاد گرفتم که چقدر من زمان اضافه دارم، چقدر من میتونم کار بکنم. شروع کردم به یکی از تفریحاتی که شروع کردم وقتم رو گذاشتم کتابخونی بود. کتابایی که اینجا میبینید همش جمع شده، تازه کلی دیگه هم دارم، 3 برابر اینا کتاب دارم و یکی از علاقه که تو ایجاد شد وقتشو داشتم کتابخونی بود. شروع کردم به کتاب خوندن، خیلی جذاب بود برام، خیلی تعجب آور بود که چرا من قبلا کتاب نمیخوندم، چجوری زندگی میکردم بدون کتاب و کم کم این اومد
فیزیکال اکتیویتی، کارهای فیزیکیم بیشتر شد. خیلی دیگه تونستم راه برم بیرون. پادکست خیلی دیگه گوش میدادم. یه سری چیزایی که اصلا پادکست تحملش نداشتم، مثلا 30 دقیقه 40 دقیقه یه ساعت یکی حرف هی بزنه گوش بدم. پادکست شروع شد به گوش دادن. تد تاک ها رو شروع کردم به گوش دادن و این یادگیری ما خیلی بالا بردم و یکی از تفریحاتم شده بود فقط علم آموزی یاد گرفتن. اون وقت اضافه رو با چیزهای مثبت دیگه میگذروندم. خیلی حالم خوب شده بود چون داشتم یه کارایی میکردم، خودشناسی میکردم، کم کم یاد میگرفتم. مثلا اگه قبلا کسی ازم میپرسید هابی چیه، فکر میکردم نمیدونستم. کلاس گیتار شروع کردم دوباره برم، گیتارم رو شروع کردم به زدن. خیلی کار کردم، خیلی ماهی شروع کردم، ماهی آکواریوم گرفتن، یاد گرفتن نگهداری از ماهی، سگ پیدا کردن. اصلا زندگیم آزاد شده بود، وقت داشتم و هی تعجب میکردم که چرا من قبلا این همه وقت نداشتم. بعد یادم میومد که چون که فکر میکردم 5 دقیقه دارم اینجا وقت میگذرونم، 5 دقیقه میشد نیم ساعت اسکرول کردن توی اینستاگرام مثلا و یه دفعه میدیدی کلی وقتت رفت. خوابم بهتر شد چون وقتی یه چیزی هست به نام اسلیپ هایجین، یعنی بهداشت خواب، و میگن که اسکرین و صفحه موبایل نباید قبل از خواب 1 ساعت قبل از خواب اصلا جلوتون باشه و نگاش نکنید. این نوری که میده، این دوپامینی که دوباره شروع میشه، مغز یادش میره که الان باید بخوابه، دوباره فکر میکنه باید الرت باشه و بیدار باشه و ما هی میگیم که خوابم نمیبره، هی دوباره اسکرول میکنیم، هی دوباره سوشال میدیا میریم، این ور اون ور میریم و هی بدتر و بدتر میشه و یه دفعه میبینیم یک صبح شد هنوز خوابمون نبرده و هی نمیفهمیم که چرا خوابمون نبرده. فکر میکنیم که خب خوابمون نبرده، حداقل این وسط یه کار مفیدی کردیم، این چیزا رو دیدیم و این با موبایلمون استفاده کردیم، در حالی که اصلا دقت نمیکنیم که همین موبایل، همین اپ ها و همین شبکه‌های اجتماعی که خوابمون رو به هم زده، خرابمون کرده. همون اسکرینی که نورش داره میخوره به چشمون، یادش رفته که الان موقع خوابه، داره تایم و ساعت خوابمون رو به هم میریزه. خلاصه وقتی اینا نبود، من دیگه موبایلم این کنار بود و آهنگ فقط موسیقی خیلی نرم پخش میشد و خوابم خیلی بهتر شد. زودتر میخوابیدم، زودتر بیدار میشدم. اصلا حالم تو کل روز وقتی خواب خوب میگیری بهتر میشه، کارآمدیت بهتر میشه، فکرت، تمرکزت، همه چیز وقتی خواب خوب داشته باشی بهتر میشه و این خواب من خیلی پیشرفت کرد و بهتر شد. بعد اون اول پندمیک و کرونا بود دیگه، این اخبارای منفی، هی اخبار بگیرم، هی این شد، این تو این قد آدم تو این کشور مردن، اون قد آدم نمیدونم آیزولیت شدن، الان اینجورین، الان به این کشور رسید، به اون کشور رسید، اخبارا ایران کی مرد، آشنامون مثلا خدای نکرده فوت کرد، این شد اون شد. دیگه این اخبارا رو نمی گرفتم، خودم هم دنبال اخبار دیگه نمی رفتم، چون سورس و محل اصلی گرفتن اخبار من همین شبکه‌های اجتماعی بود و خلاصه باعث شد که من از اخبارم دور شم، از این نگاتیو. همون موقع واقعا منتال هلت و روان احساسی خیلی توی موقع کرونا برای همه اثر داشت و چه برسه که 2 برابر و 3 برابر با اخبار میشد و همین دوری از اخبار خیلی به من کمک کرد که با این تغییر یک دفعه‌ای جهانی و هیچی نمیدونستیم قراره چی بشه پس فردا، زنده میمونیم زنده نمیمونیم، بریم بیرون نریم بیرون، ترس ها. خب این اخبارها و این چیزها دیگه نبود برای من، مگه اینکه زنگ زدم پدر و مادرم اونا مثلا اخبار بهم میدادن از ایران یا از این ور اون ور، دیگه فقط اونا بودن که بهم اخبار رو میرسوندن و خودم کاملا کنارگیری گرفتم و اینم در اون موقع به خصوص موقع بسیار سخت کل جهان به من شخصی برای منتال هلت هم خیلی کمک کرد که بتونم نویگیت کنم و اون موقعیت یک دفعه تغییر داده شده جهان رو باهاش بهتر کنار بیام و بتونم زندگی ما ادامه بدم و یه دفعه شوک بزرگی روم نشه.
خب اسلیپ هایجینم خوب شد، اخبار ندیدنم خیلی خوب شد، دیگه اخبار منفی دیگه نمیدیدم. منتال هلت هم به خاطر همه این اتفاقا خوب شد. فومو fear of missing out تو قسمت دوم گفتم که هی فکر کنی از بقیه عقب افتادی و وای کیه چیکار کرده ازدواج کرده الان من عقب افتادم و زندگی دیگه فایده نداره و هی افسردگیه، افسرده میشی. افسردگی یعنی اون حس افسردگی، نه که افسرده باشی، اون وقتی fear of missing out داشته باشی افسردگی هم توش میاد دیگه. اون دیگه از بین رفت، خیلی کم شد. هرچند بیشتر طول میکشید و بیشتر زمان طول میکشید از این دیلیت کردن سوشیال میدیا برای من، هی همه اینا بهتر و بهتر برام میشد. خودشناسیم خیلی بالا رفت، علایقم رو فهمیدم که چه چیزایی دوست دارم چه چیزایی دوست ندارم. اصلا من زیاد راجع به خودم نمیدونستم، اصلا باورم نمیشد این همه کتاب بخوام بخرم بخونم، علاقه داشته باشم. گیتار دوست داشتم، هیچ موقع فکر میکردم زمانشو ندارم، حالا یه دفعه زمانشو پیدا کرده بودم، اپورتونیتی برام شده بود که دوباره برگردم به یاد گرفتن گیتار و تمرین و خیلی مثلا برم بیرون هایک کنم، این ور اون ور برم بدوم، ورزشم بهتر شده بود و خودشناسیم دیگه خلاصه خیلی بهتر شده بود و هی هم علاقه‌ام بیشتر و بیشتر میشد. میفهمیدم اوه اینم دوست دارم، اونم دوست دارم، این کارم دوست دارم بکنم و خیلی برام جذاب شده بود که خودم رو بهتر و بهتر بشناسم و به علایقم برسم و به اون پیشرفت شخصی خودم برسم. خیلی پیشرفت شخصی بیشتر کردم، خیلی حالم بهتر شد و اون fear of missing out که دیگه نبود. دیگه رقابتی نبود که فکر کنم با آدمای مختلف دارم رقابت میکنم و حالا عقب افتادم از 2 ماراتون. دیگه این 2 ماراتون خودم بود، خودم با چی میگن سرعت خودم، با نیازهای خودم، با حس خودم. بعضی موقع یواش میرفتم، بعضی موقع تون میرفتم و این مسیر دیگه مسیری بود که میدونستم خط پایانی هست و حالا این خط پایان رو بدون رقابت من داشتم مسیر رو لذت میبردم. دیگه هدف خط پایان نبود که اوه حالا این میرسه زودتر از من، اون میرسه. مسیر خیلی قشنگ شده بود، مسیری که حالا داشتم ادامه زندگی رو میدادم و پیشرفته شخصی خودم رو میکردم. و دیگه چی بگم، چه اتفاقای خوبی افتاد با دوستایی که مثلا من فکر کردم خیلی سوشیالم، همونجوری که گفتم. بعد همون 20 تا دوست صمیمی که داشتم خیلی ازشون دور شده بودم، با هم زنگ نمیزدیم، با هم بیرون نمیرفتیم، اکتیویتی سوشیال اینتراکشن بیرون زیاد نداشتم. البته بعد از کرونایی که تموم شده اینا مثلا شروع کردیم، البته تو موقع کرونا ویدیو چت دیگه میکردم، پشت تلفن باهاشون حرف میزدم. مثلا بگید 20 تا دوست خیلی صمیمی داشتم، از اون مثلا 500 تایی که فکر میکردم همه دوستا من. و دوباره برگشتم به اون سوشیال لایف قدیمی که اینتراکشن و اون اینتراکشنی که دارم، فارسیش نمیدونم، با دنیای واقعی باشه، دنیای مجازی نباشه. مثلا هی چند وقت یه بار به هم مسیج میدادیم، مسنجر، چطوری، تکست میدادیم، بعد فکر میکردیم که آره دیگه حال همون که میدونیم همه چی خوبه دیگه، حرف با هم زیاد نمیزدیم. ولی حالا به همشون هم گفتم که من این کارو کردم، دیلیت کردم و دیگه مسنجر مثلا ندارم یا فیسبوک مسنجر اینا، و دیگه تکست میدادیم، زنگ میزدیم. و بعد از پندمیک و بعد از کرونا هم که دیگه بیرون رفتیم، کافی شاپ رفتم با دوستام، با هم بیرون رفتیم، اکتیویتی کردیم و هی به همه گفتم که چقدر حالم بهتره، منتال هلتم بهتره، حال روحیم، حال زندگیم، حال جسمیم، همه چی هی بهتر و بهتر داره میشه. به همه تشویق میکردم که دوری بجویند از شبکه‌های اجتماعی و از دنیای دیجیتال و اسکرین تایمشون رو کم کنن. به همه هی دیگه مثل همون آدمی بود که آقای جرد گفته بود، پدر VR، که مثل الکلی که حالا دیگه اعتیاد الکلش تموم شده، حالا دارم به الکلیا میگم که ببینید چه دنیاییه بدون الکل، آشناشون میکنم، توضیح میدم و بهشون میگم چه اتفاقای خوبی بدون الکل قراره بیفته تو زندگیتون و اینجوری باعث میشد که اونا رو آشنا کنم و اون فکر رو بهشون بدم که آره اونا هم باید شروع کنن
چه کار خوبیه. همه تشویقم میکردن، میگفتن آفرین که همچین جرأت و جربزه‌ای داشتی که کاملا ببری. همه تعجب میکردن. یه سری میگفتن آره ما دی اکتیو میکنیم، چند وقت یه بار چک میکنیم. میگفتم نه کار نمیکنه، برای من که کار نکرد، باید کامل دیلیت کنید. و کسی پیدا نکردم البته که کامل از همه دوستام دیلیت کرد. خیلی بیشتر دی اکتیو کردن، استفادهشون کمتر کردن و اونا هم گفتن خیلی حالشون بهتره، ولی هیچ دوستام نمیدونم که واقعا دیلیت کامل کرد. خلاصه این اتفاق برای من گذشت، هی حالم بهتر میشد. اصلا دیگه جوری شده بودم که عمرن حاضر بودم برگردم و اگه بهم کلی پولم میدادن حاضر نبودم دیگه نه فیسبوک بسازم نه اینستاگرام. و واقعا یه زمان دیتاکس عالی بود برای من. بگیر 2 سال 2 سال و نیم من کامل بدون شبکه اجتماعی هیچی بودم و زندگی شخصی داشتم، همه چی خوب بود. حالا اتفاقی که افتاد، من میخواستم به هر حال برگردم به این دنیا به دلایل مختلف، چون احساس میکردم از خیلی اتفاقها عقب دارم میافتم. خیلی ایونت ها بود، همو دعوت میکردن، مثلا هایکینگ ها بود، من هیچ موقع خبر نمیگرفتم. بعد میگفتن که ما اینجا پخش کردیم، مثلا تو گروه فیسبوک گذاشتیم، تو اینستاگرام گذاشتیم، فکر کردیم تو هم میبینی. بعد من گفتم نه من نمیبینم، مثلا میس کردم، ندیدم این اتفاق قراره بیفته. کسی هم که حوصله نداره هی شخصی بیاد به من نوتیفیکیشن بده که این قراره بشه، خودم باید برم دنبالش. میس اوت میکردم توی این اتفاقهای سوشیالی، مثلا هنگ اوت ها، مثلا میتینگ بود، این بود اون بود، همه تو شبکه اجتماعی پخش میشد. از این لحاظ کم عقب افتاده بودم و از لحاظ اینکه خیلی دوستان بودن که واقعا تو ایرانن، مثلا هیچ خبر ازشون دیگه نداشتم. دلم تنگ شده بود. خانواده عمو، پسرعمو، کازینام، چرا میگم عمو ندارم، دایی پسر دایی ها، اینام دختر داییام، و اینا رو دلم براشون تنگ شده بود. هیچ اینتراکشن دیگه باشون نداشتم و دور شده بودم. یه سری از ایران خیلی دور شده بودم چون ایرانم نرفته بودم دیگه و یه سری چیزا رو میس اوت احساس کردم از بین رفته و نیاز به برگشت برای من هست. ولی میدونستم این دفعه که دیگه به اون ترپ و به اون اتفاق قبلی اعتیاد نخواهم رفت، چون میدونستم که دیگه این حالت نمیشه. تو میدونی چی میگم؟ نمیدونم چجوری توضیح بدم. البته ترس داشتم که دوباره اعتیاد بیاد، ولی خدا رو شکر فعلا نشده. فیسبوک ها که اصلا دیگه اوپن نکردم، چون میدونم فیسبوک خیلی برای من بده، به خاطر اینکه کلی نیوز و کلی اتفاق توش پست میشه و خیلی هم جدیدن گفتن که فیک نیوز و این چیزا توش هست و فکرها رو عوض میکنه و خیلی چیز بد ازش شنیده بودم تو این مدت و مارک زکربرگ خیلی رفت راجع به این چیزا تقاص بخواد پس بده و وکیل بگیره و این چیزا رو که دیده بودم کلا از فیسبوک زده شدم. چیزی که فکر کردم میتونم باش برگردم و این چیزایی که ازش دوری الان کردم و احساس نیاز به برگشت دارم، اینستاگرام بود. و خلاص این اینستاگرام ما فکر کنم یه 3 ماه پیش دوباره اکتیو کردم، دوباره دوستام دونه دونه پیدا کردم و اد کردم. حالا اتفاقی که افتاد برای من اصلا نمیدونم چجوری فیدم رو ببینم، چجوری نوتیفیکیشن ها و پستای دوستا رو ببینم و اینا یاد نخواستم بگیرم که نرم سراغش و فقط استفاده ای بکنم که همین که کانکت بکنم با دوستام، سلام احوال پرسی تو مسیج پرایوت مسیج بکنم، دی ام، و همین که پستایی از زندگی خودم بذارم، از پیشرفتام بذارم، بگم که از کتابایی که میخونم و مردم آگاه کنم، دوباره راجع به دوری از شبکه اجتماعی حرف بزنم، این ویدیوهایی که دارم میسازم و بسازم اونجا پخش کنم، گیتارا باعث بشه که ویدیو بگیرم پخش کنم و یک موتیویشن و یک رغبتی بشه برای تمرین کردنم و در واقع داره به هم کمک میکنه برای ادامه پیشرفتم. استفاده که ازش دارم الان میکنم برای هم آگاه سازیه، هم برای این که نگاه کنید من چه پیشرفتایی کردم، چه چیزایی بلد شدم، چه کتابایی میخونم، شما هم برید بخونید، بقیه رو موتیویت کنم که یه سری تغییرات تو زندگیشون بدن، یه سری کاری بکنن
و همه اینا دیگه و خیلی کمکم تا حالا به نظر من تا حالا چیز خوبی بوده. اون حس اعتیاد دیگه نداشتم، اون حس فومو fear of missing out دیگه نداشتم، چون نمیدونم چجوری پستای دیگرون رو چک کنم و ببینم و چکم نمی کنم و هر وقتم پستی چیزی میذارم زود آن اینستال میکنم اپ ها که هی نوتیفیکیشن نیاد، نوتیفیکیشن ها آف میکنم که دوباره تو اون ترپ و اون نیاز دوپامین نوتیفیکیشن های اپ ها نرم و هی دیسترکت نشم. و خلاصه تا حالا خوب بوده، تا حالا خوشحالم، برگشتم، به دردم خورده. فکر کنم فقط همین اینستاگرام ها ادامه بدم دیگه، به هیچی بر نگردم و نمیخوام برگردم چون حالم میدونم خوبه، نمیخوام دوباره با اون حال قبلی برگشت داده بشه و فقط میخوام به شماها این گوش زد و این نکات رو بگم که شما هم انشاءالله به فکر بیافتید، شروع کنید به تغییرات استفاده کم کردن و بهتر کردن از سوشیال میدیا. اگه هم نمیخواین کامل دیلیت کنید، کمش کنید، استفاده درست بکنید، قبل خواب استفاده نکنید. اگه احساس استرس بهتون میده دوری بجویید، یه مقدار دی اکتیو کنید و همین چیزایی که گفتم. این پادکست هایی که من گفتم و برین بشنوید از اونایی که دوری جستن چه استفاده هایی کردن، از اونایی که تو این بیزنس مثل همون پدر ویار هستن چه چیزایی میگه، کتاباشو بخونید و کلا خودتون رو آگاه کنید که بتونید بهتر مقابله کنید با این مشکل و این اعتیاد. خلاص امیدوارم جالب بوده باشه این 3 قسمت. خیلی طول کشید، خیلی حرف زدم، بازم واقعا حرف دارم ولی دارم جلو خودم رو میگیرم چون خیلی موضوع جالب و جذاب و مهمیه برای ما، نسل جدید ما، نسل جوانتر، ایرانی ها که توی ایران هستن و این چیزا زیاد حرفش نیست، که آگاه بشن، بهتر کار کنن، بدونن و کمکی بکنه به خودشون و زندگی شخصشون. فعلا مرسی که منو مشاهده کردید، تماشا کردید و امیدوارم براتون جالب بوده باشه. برای من که خیلی جالب بود، خیلی حس خوبی داشتم برای شیر کردن این تجربیات خودم، دوست داشتم با اشتراک بذارم و امیدوارم به درد بخوره. فعلا دوستتون دارم، مواظب خودتون باشین. خدافظ.